أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم ولا نقضاهم أجمعين. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بعد از اینکه حمد و ثنا ارگبنا انتن مشاهدین کرام الله سلام عرض به مدت چک این من نتی بحث علمی دولین چک ده بحث علمی رویش بودی این من کی 30 سال اسنان لنگی دعوا بودین ده نتی جامعه نوک طلاب نیست مسئله ولایت فقیه طبق ممنای کتاب آخمینی آداب سکین انتا مزس دیو میزش جوز بس جامعه و حرج و مرج نکسون دی ولایت فقیه مسئله پو کاملا کتاب البیع آخمینی فقپوس ولایت امر اعتبارین ولایت فقها جزئین ولایت فقها طول ائمه ولایتی ولایت فقها عموم دیتو نکات کتوید بین تو این چیزی که مقدس منمین مقدس من زیر مسئله پوی که خدا خمینیس کتاب البیع اولی تقسیم پو کی کنتز دیو مسون از ولایت یود زربنا صفات باطنی و رتبه انبیاء کا فقها چوک سمسه چیه؟ چونکه صفات کچیک علوم عقلی حسابی که چونکه مرحوم آقا خمینی فقه علوم عقلی گرایش یود کننده فلسفه متأصله یود دونیز انسان سعی وجودی تأثیر جاکچین مثل علم و تقوی و صفات متأصله آغاز زرد اودو توقس مقدس من که ولایت تقوینی توقس من اعتباری پولا که رین مت قیمت معنوی مت دیولا خود آغاز نهج البلاغه خطبه نیسی که استشهاد بس دون از بیان بانا درین گندون لب انجمن صاحب الزمان منبری کنا اعیون چگیز بیان بندوک کی امیر المؤمنین فقه خطبه پو فصاحت بلاغت انگان سیود یعنی معنی بودین فصاحت بلاغت بگن خواهدو چوده این چوکی عموم میگو چه اولا فصاحت بلاغت دول میزر باید که میگو اسپرا مجمل زرشا فصاحت بلاغت دیو این انسان از قواعد حسابی که زحمت بانا قابل فهم یود پی کلام پو نی حضرت از خطبت منمینی که حجت تمام چچین اما حضرت از خطبت سے زیر منبر یود کنو لما گوچک خورن من کلام پو مجال حجت تمام میشه چچک دیو نیست رسیدی شخص پس آیون پس کورز روایات آیات زر دون فصاحت بلاغت میتنی دون گوه چوتت لحاظا زر نهج البلاغه فصاحت و بلاغت دیو یا گول چپتنگ دیانتان دول استار گوشین زحمت استار لطم رو گوشین 35 سال دی آیونون حوزه علمیان نودوک سیود 35 سال ارگاب نهج البلاغه پرانچک میچود تا استار گوزنشین بهتری ظهوری حساب چی گما گوچن کلام قرآن نهج البلاغه واسه بالاتر منه قرآن آیاتی ظاهر محکمات اون گما گوید حجت شد منتهاتز قرینه منفصله متصلی اون آیات برگوز دو بس باید بی رجبنا بعد الفحص عن المخصص والمقید حجت شد سر آقا خمینی فقه برداشت بودیو این ولایت اعتباری خواه قیمت منمت حضرت فیق بزدیانو خمینی یا سنبتینا امامی دی کسال بیان استشهاد بطن زر دیتی تقسیم بو بس اعتباری غیر اعتباری دیو کوریان از سوال بسیاد بین چی؟ سوال بسیاد بین چیا خمینی دی کتاب پیانو برها دی سوال بس بین ولایت فقیه مثال تنسانه دیانو هم كجعل رسول الله امير المؤمنين زرنا او انتخاب فلان و فلان زس دی جواب سوال هم ماین مایود دارن دی اعیون بز دیان التوز ده فعلی صوتی نچا جواب تنسید زر جواب چیک ما تنگ ما جواب تنسید زده
یا دیانوک اولا نی کلام پولا غلط تفسیر تانده آغا مکارمی فیق پو نز گوی کت سانچین زیر من نز زریود میت نز دیو زریود بحث کوثر یعنوک آغی فیق پوز تفسیر بیانوک کوثری معنای ازهر پو زحرائین و غیر ازهری که ظهور سید زیر من آخویی فیق بی ملق مقیدی بیان بی کنسیدانسیون نز زریود آخویی که شیخ الفقه و اساتیز الفقه کوئی علمی دی استدلال بونگز آغا مکارمی دون پولتنگت آغی استدلال بودیو خونسابتین یعنی منظور بودیو این دیو لنگز گوی کت سنگت زره لنگز اصلا دیو زر میت دو ینتت سول جادنگا ای بیان تونگا چنچک دیو یعنی انسان لا در منبر چی کنا یوک پیانوک میانکان یوت پنا زاشی گاه هجان علمی چهت یا گاز استا چی که زیر بیس برگین پس خود خمینیز برداشت به نتی ده دیکا چین بحث بگم ما خود ده روی مقاصدی که متن خمینی دی کتاب پیکا بحث باز یون آماده یود چیزی رنو منطقه طلامون اگر آماده یود نه نز رسائل مقاصد درس تنگد رسائل مقاصد درس تنگد چو اصطلاح ثابت ده کنه ده اصطلاح جواب پوتی تنگین چی خیلی خوب یاره جو چیه زحمت به جو اولا نالزات روگی اندر یاره سابلو اصطلاحون دو لوشا من دنگا تام پتایود لوش بیغا حوزیان دو کنون نارسائل مقاصدی که مرحبا یود نیسی رسی یاره یولیان کنون اونلین چیه ساختن جو یاریش از ده مهربانی یاره یود کنید یا رسائل مقاصدی چو اصطلاحون کوره از که میز مناظری که یون نرا مستقیم توناندو یاره آسان چده نه حاضر یو دیاران نه میز مناظری که یوم متن کتاب پودی کتاب پکریون چین دی کتابی جمله رنری که از یاران زون چین جو در یارز دیانوک زیر یود کی دی تقریر بیانوک جو مسئله ولایت فقیه بدیهیات منطقی شتیگ نه زیر نظر منطقی بدیهیات شتیگ نه تصور موضوع محمول کفایت این علم و جزم به نسبت چهت پیکا دو این ولایت فقیه ثبوت بیانوک اعاظم فقه هست قدما کن ساکت اکثر متأخرین نیست اکثر متأخرین نیست ده آقای سیستانی زرد انکار کثیر من المتأخرین ولایت الفقیه او تزلزل بعضهم ففیه تزلزل عظیم لی تزلزل عظیم اکثر فقه مثلا کمپانی تصو مثل آیت الله الحکیم تصو مثل آقای سیستانی تصو مثل سعید تصو اکثر جو اکثر لبدیهی میشود پتا دی جواب بکن یاران میدان یا یون ازرسد ایسا غیان رسائل مقاصد تنگ مچان میرگوز ردا چوکره مردون مسنیاد یادی فیق پسکیود مینه مناظری که ده چو اصطلاحون تا کن تو سوز این کن مهربانی یادی شد ده کن تا ده چو اصطلاحون کره یون مقاصد یانه یونه رسائل یانه یون و این سیارس ادعا بده چیزرد افتتو عنزا ده معاویه نده اسومت کنه تواقید سرول کنی حکومت بول حضرت اشاره رسین زرد اولا خمینی کتابی خلاف یارس پر زرد آغیف یقص ولایت فقیه مسئله عندی تقسیم پو بانا ولایت فقیه و دی ولایت اعتباری پو کی فقیه عادل یود کن پیانوک دیو قیمت معنوی و مقدس من زرده امر لم يعتن به الائمه زرده الا اجراء الحق دی الا پوزیران معنا چی تمچین الا بمعنى بدون کی دی مقدس زره مقدس ممکن بو ممکنی کلوشین الا بزر این دی افتت الانزیتوس دی نعلین دی که حضرت زرده والله لهی احب الی من امراتکم مشيرا الى نعل لا قيمه لها جو خمینی عبارت بنده مشيرا الى نعل لا قيمه لها دی نعل بجو دی کلا جو دی کلا انسان لا ضرورت انگون من مقدس میشد یارل توز ده گاچی شک امر بخورن حق این اما مقدس می یارا دران دیو مهربانی پتا مندو امر باطل نا طاغوت دون امر حق مقدس من ادن است که یارا تحقیق مندو طلحنا زبیرنا عایشنا اهل سقیفس اجرا بس بحکومت لا قرآن ائمة الضلال ائمة الكفر طاغوت
من تحاکم الى الطاغوت زردی الفاظونی که بیان بچین افسوس اینجو حوزی ادوک پلو سمچو قرآنی لحجه میگوه آیاتی لحجه میگوه ائمت ضلال نکفر کنن چکین یک امر اعتباری کی قیمت میں کنن حق اینن قیمت میں دو کنن چکین مثلا خود ده نعل بو حضرت ابن عباس مثال تنزل نعل بی که حضرت ید بو ید امانی و مالکی این نسان میلیگن یوندن قیمت معنوی مسون ما عرف مثال تنید داره عرف یانوک یانا پرچنگ زیاد دو همه گوش کام پلگونه دوان یاری میلیگن یود علم چنگیاسی کنسه دوان یاری میلیگن یود علم بو مقدس و میلیگن یود دورما میلیگن یود اما مقدس مین انسان ضرورتی مین نه کمت حضرت زرد ابا بکر نه عمر نه عثمان لبس بی بیعت بکنی میونیز بس بی بیعت بو قید تنده اما معاویه شخشوش بزرد ان الذي بايع ابا بکر و عمر و عثمان بايعني دیامیونیز چون سے بکنی بیعت بی که کنسی حکم ظاهریو حضرت از قرآن پیغمبر جعل بس حکومت لزیر بمید حضرت لغا حکومت تکوینی نچک پیغمبر جعل بس کنگنیز اده سقیفی که عمر نبکر نفلان لبیعت بکنون کار یونسی آخری عمری 5 سال بیانو حکومت ظاهری که تنسادیون مقوله سنده حضرت از دیول مضمت بده چک دیو نیسی رسی آقا خمینی فیق بیدی بیان بیانو بی صراحه زرد فقط احقاق حق بندو مقدس میشه داره یارا کامل کلا گون مرگوس من کلا گون من مقدس شجنا کلا سیرب ngati kamo zuara rishidi تحفظ با این مثل اینکه ngadi لغا یعنی لغا دوهمه گیوت صدر صلات انگونه دو مقدس میشد باز یارا مقدس نه باطل مشهود بدو شد سا باطل کرن مقوله چکین تقدس کرن مقوله چکین باز اگر معاویه نه غیر معاویه از حکومت کدوم دون طاغوتی نه اینکه دو افتات و عنزو کلا بسن علی الله قیمت لها قیمت لها احساج ما طاغوت ما هست اما شیء چیزیت قیمت مد اما انسان فری جایز اینجوری اشی باید مثل خود دی نه علی مثال په حضرت دیاتن آقا خمینی دیوگو اگر آقا خمینی فقل دیوگو انا یرا شبهیونس باز نیابت خاصی جعل بس به ولایت به افتات العنزسون تمام فقها سقی قضاوت یاد به ولایت بسون دی شبها کتویونه شبها بینمی منشأ پلستار گز منشأ بچین خمینی نظر ولایت فقیه بو یرا مچود بین یرز دی نظریه کن لغلنی نافیون نسبت اکثر علما از مد زرن مد کانون نگیم بودو پرگوز نه اینکه یرز دیانو تناقض گویی باید بو دختوز دی متن بیگن حاضر یو دیان اسغسا تن دوگان ما دوگان زحمت چنگاران نیمو مستقیم بالمباشر میسیرس یارس دیان وزرد کی سوره کوثر یانو عالم چیگس تیسی یا فلان عالم چیگس زر بنا دولا مقابل ویدیو چو چمین جامعی مشکل لالتوس دو یک چو فیرب چیگین وقتی کی دیا تیسی ممبری گوی کنا یاری زمانی مستحل تقریبا یارختو جامعه پتا یونچین آیت الله عظما شیرازی سید محمد زامچگ رهبری فقز کو گورنا تجلیل یا تسلیت نامه تنس فقیه مجاهد زست خاندان پلا تمجید بس بیت شیرازی شامی خزست جنازه بکنس حرم یا دفن سون اودون لا یارا ایوت بی وقت زمان بیانو بیا منبر بکنه اسمس برازس ناسزازس دون گما جامعی مشکل مینه چیز اسپین مت پچیز اسپین باز اولا امر معروف دلیل بزرگا سو چیز قرآن روایت تحریف کتو بنا غلط تفسیرات آن دی منکر بو سوز در نهی باز دوله مینگا چیچیک جامعه فرق مد میسرس خود ادون جامعه بوی که دوکسه زیر جوه دیگه یوت کنی یا مجموع میون دو جامعه نین دو من میان جامعه وجود خارجی سال توب جمن لحاظا دنیا نو چی بارگوس غور بارگوس دی فعل صوتی ما یاره زره دنگا جواب تنگندوگی یاری جواب چی ناکونن اس نپاسی حضرت آقا خمینی فیق بس چیه دی ولایت فلان فلان بیدی که مثال لکنز دی جواب بکن گره
قيدي اعتباري كلن مشرب فلسفي امور اعتباري منشأ اثر من ميديانا بداية مرتزقام معنى اثر بوجود لا يود امر اعتباري بكل بطوري كلي اغي نظر ها اغي ممنايكا ناني نظر انا مشهوري اليوم ما دي بحث يوم ما يوزي خويا مشهور اليوم شو تيكسون ولاية مطلقة سابي شربي دليل شرع ايمن سيستاني في فوزدي كزيرد غاس سويتش ادعاء بنا ديوني كإن مما ذكرنا كنا والدليل أغلين قوي كلوكس سون ده كنا چان مالوس حضرات آغاستاني زرد و لا بد للمثبت من دفع جميع الشبهات يعني تم مثبتين ونزم مداري الشبهات ما جوابتم وأن له ذلك فاتم مدورده مدرنينج يشوف بيان مثلا يوم هذا جانستاني ساجن نجيبو داره ياره زرد ها یک اراده اعتباری که اصلا لمان گل لوت مسکات کو نچه جواب تنگن دوک سے باب سن یاره جواب چی کوران تنگ سمت هنگا له بمد یاری جواب نی سوالش بی نانی نشو سیود جواب مت پایود من ولایت فقیه داره یاره زده بدیهی لو بدیهی نه علما کن لا روشن مچا دوک دی جواب پوچین دوکم چیا خمینیز دیانو که ولایت فلان و فلان زس فلان فلان ابابکر عمر به ولایت من چوزن تشبیه چیا تنگ دی جواب پوچون له بمد اما سکات تون مو بس زیر بیاد پو دو ایراد من چیا جامعه پوینتس 30 سال باطلی منوک انلو تنگنچیک آغی دی کتابی من ذکر یامد پی ولایت گینتی طرف نچوس زیر داغ بس نیدیون چوزیود نیدیون کنلنگیت ست پا این مقتضای حالی دیودرشن سکات فینس زیر مثل اینگه نتانگه همه نیالیود آزان پو موتو نیت سات پتن کنی علام آزان پو ان نتانگید پیغ نتانگ کنی آزان پو کلیر یاتانگید چیا سنپو آزان علامین مضمون پو نیسکی چی گیود دیو توسپونی اولی که چوز کنی ویدیون نجوب پاسی مضمون پو چی گیود چون که سنپایا اکوز تفسه ان نظر باید پی غرض بدو این جامعه بولنی دیون چوک سیوت مینیم تست 30 سال چیانگا 4 سال دون لنجاب سیگرنه دیا مضمون پو لیگن نرامی که چوز تانس چی کورز بو که تاکن چی مرنیت پنرگیب نسکات کنزنگیت سات بانگامل تاز غورباز و واقعا دی کتاب پی مطابق ینته من مازر سوک داره یاران نمی در میان حکم و محل بحث بو دی کتاب و این دی کتابی که چانسی اشکال علمی که تو غزبانا یاران زمداری این طبق فرمایش آیت الله سیستانی کوئی فقه زرده تمام شبهان لجواب تن مرگوشین سوز مثبتین نیز و انا له ذلك زرده چاچی دنگیم بو نا شبهه تنگت دی شبهان گرول نجامعان و گران زیر بی حق یود دومن نجامعان زیر بی حق چچا من و دونا ین خطر یارز ملب چیک چیزر سوک زیر بنا یارز دو زرده اگر کتو دی کلام امیر المؤمنین دی ظاهر کلام پو قرآن بیعت بکنی ده میونی باریانو ریابن ده سقیفی ریابن بیعت بکنی میونی باریان حکومت با افتت العنزر مثال تانس یا کلی که مثال تانس یرز ادعا بینو امام زمان فقه ظهور چانا حضرت فقه سن دیا کسال پو ملچین امام زربزغا کنتی که حکومت باید بونا افتت العنزر انزر زرچین او دی دلیل تو کرین اصلا امام زمان فقه بیعت بکنون نه یرا امیر المؤمنین لبیعت بکنونی دوان ده سقیفی گبنا او دونی اشخاصونی تمیز بمشادوک لحاظا مهربانی محدویت یعنوک لیگن یارز لز بارگوشادوک و مهم چانا لا اقل پو غیبت نومانیه و غیبت تو سیدی توس کتاب روایون لا مطالعات مرگوشین امام زمان فقه ظهور چانا خانه کعبی که حلم الى بیعت الله زر من اولین بیعت بکن بو جبرائیل امین کوئی فقه ندسستون شو ملک یونید و کوئی اصحاب خاص ده اصحاب خاص نی درجه آنگان یاری اقولی مافوق یوتن اودن ده سمگان چکسومیز حضرت الله بیعت بید حضرت از تشکیل تن کنی حکومت بی که خدا راضی یود قرآن راضی یود میون راضی یود برکات یود دی ولایتی که امیر حضرت فقبوز اعمال باید بیده حکومت بلا دولت کریمه تعز بها الاسلام زیر تعبیر سنسیود اما امیر المؤمنین فقبوز زیرت پیغمبر از ناجعل بس به ولایت بو کنتز فانس راح از بس و دیر گب نگا بیعت باسویونس
الذي بايع أبا بكر وعمر وعثمان دنيون से बस دونیز بس بیدی بیعت ظاهری و دی حکومت 5 ساله دو خوران کلی شرایطی که حضرت جوله این یک نوع استراری ظاهری حکومت امام زمان فقه حکومتی وارغنوک امام صادق فقه بس کسل مولد لو ادرکته لخدمته ایام حیاتی چانا دیو چوز یعنی گوٹھا اسپیرا میتانچا ودونا yang muskil cicing ngatang ulama sakedio duk de nidiu rang soso partik na ta'alluq duk cha den rob laz bacha de hesab laz bacha ngachang falan uniz meeting tangsmin ki district pi ka masalan islamiya sukul khatum bayot pi dun emadari gun gamil na khalib ziyode degan akhiri ka zarcha nga mustahidun gamana mustahid sunna ta'alluq med diu so alim sunna ta'alluq med pa nga bichare diga dukchin so diu phire binju yang akhirul umuri ka masalan falan qabristan jang da funje sa aba qawaati gonena yang argaz di ka ngachang baslamet yang sunna ta'alluq med nga haq bayan ba jinzerbo du ayne fire min du la sun qabul chachamin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa ajil faraja